درود خدمت دوستان عزیز. امروز میخوایم راجع به یه موضوعی صحبت کنیم که هممون باهاش درگیر هستیم. این موضوع چیه؟ رفتن برق. جدیدن دیگه یه روز در میون هر روز روزی چند بار دیگه برق همه قطع میشه. با کمبود برق مواجه هستیم و ناچاریم و فعلا باید اینجوری سر بکنیم. ولی خب تا یه اتفاق اینجوری برامون میفته هممون دنبال این هستیم که یه راه حلی براش پیدا بکنیم، تو این قضیه از کسی عقب نمونیم و بتونیم با این مقابله کنیم. خیلی‌ها تو این مواقع میان میرن موتور برق تهیه میکنن. به نظر من موتور برق خوب نیست. حالا چرا خوب؟ یک، برای موتور برق باید سوخت تهیه کنیم که تهیه سوخت خیلی کار سختیه. دو، موتور برق سر صدای زیادی داره. به غیر از یه سری موتور برق‌های کوچیک که به اسم سایلنت تو بازار هستن که هم قیمت خیلی بالایی دارن، هم خیلی توان خروجی برقشون کم هستش. شما باید برای موتور برق یه فضایی رو در نظر بگیرید. تو آپارتمان که اصلا فکرشو نکن. ای خدا! تو آپارتمان اصلا نمیتونی همچین کاری بکنی. صداش باعث میشه همه همسایه‌ها بریزن در خونتون و با چوب و چماق خدمتتون برسن. ولی توی حیاط‌های ویلایی، توی خونه‌های ویلایی شما میتونید ازش استفاده بکنید، ولی بسیار براتون هزینه برداره و یا باید با گالون‌های 4 لیتری و 20 لیتری توی پمپ بنزینا پشت ماشینا وایسین. خیلی از پمپ بنزینا بهتون سوخت نمیدن چون نباید توی 4 لیتری و ظرف پلاستیک بهتون سوخت بدن. خلاصه خیلی دنگ و فنگ داره. حالا چه راهی رو ما باید بذاریم جای موتور برق؟ من یه نظری دارم، میتونه به درد نخور باشه، میتونه مفید باشه. سعی کنیم توی کامنت ها راجع بهش صحبت کنیم، ببینیم که واقعا چه راهی مفیده. به نظر من موتور برق برای جاهاییه که اصلا برقی وجود نداشته باشه. چون موتور برق داره برق رو تولید میکنه. ما داریم یه سوختی رو بهش میدیم و توسط یه موتور بنزینی یا دیزلی میتونیم یه برقی رو بگیریم ازش. گفتم که موتور برق برای جاهاییه که اصلا برقی وجود نداره، ولی ما الان برق رو داریم. فقط کافیه این برق رو توی یه چیزی ذخیره‌اش کنیم، وقتی که این برق نیست ازش استفاده کنیم. دقیقاً مثل همین گوشی که داری ازش استفاده میکنی. وقتی به برق دسترسی داری میزنیش به شارژ، وقتی هم که میری جای دیگه به برق دسترسی نداری از باتری گوشیت استفاده می‌کنی. ما همین کار رو بیایم توی خونمون انجام بدیم. چطوری باید انجام بدیم؟ میتونیم یه دونه باتری ماشین که خیلی از اساتید میگن که باتری ماشین مناسب همچین کاری نیست، ولی باتری‌های دیگه‌ای هستش که به یه مقدار قیمتش بالاتر و مخصوص UPS. UPS کلا یه دستگاهی هستش که توی مواقعی که برق هست برق رو توی باتریاش ذخیره میکنه. وقتی که برق میره به صورت اتومات میاد یه خروجی 220 یا اون چیزی که براش تعریف شده رو به شما میده. حالا شما میتونی اینو خودت برای خودت درست بکنی. من این کارو کردم. یه باتری ماشین تهیه کردم با یه دونه شارژر 12 ولت، 5 آمپر هم بیشتر قدرتش نیست. این باتری رو شارژ میکنم توی مواقعی که برق هست و وقتی که برق میره اول سعی میکنم برای روشنایی خونه از لامپای 12 ولت استفاده کنم، نه اون لامپی که توی خودرو استفاده میشه. مثل همین لامپایی که دارین اینجوری، مثل همینه، ولی ولتاژش و توانش فرق میکنه. البته توان نه، همون ولتاژه. ما داریم از اینا توی برق 220 استفاده میکنیم و شما میتونید 12 ولتش رو تهیه کنید که مستقیم بزنیدش به برق. حالا شما میتونید برای روشنایی از این لامپ استفاده بکنید و برای لوازمی که خیلی ضروری هستن از برق 220 استفاده کنید. حالا ما یه برق 12 ولت داریم، چی کار کنیم که یه 220 داشته باشیم؟ مثل این اینورترها توی بازار هستش با توانای مختلف. شما میتونید 1000 وات، 2000 وات، 3000 وات رو تهیه بکنید، برق باتری رو به ورودی اون بدید و از خروجیش که یه پریز روش تعبیه شده، یکی یا 2 تا یا 3 تا روش تعبیه شده، میتونید ازش برق شهری بگیرید به همین راحتی. نه افت ولتاژ داره نه چیزی. خیلی هم عالیه. وسایل ضروریتون. الان تو فصل سرما هستیم و پکیج خیلی وسیله ضروریه که متاسفانه وقتی برق میره شما دیگه وسیله گرمایشی هم تو خونه ندارید. خونه ها سرد میشه و این سرما تحملش واسه خانوما و بیشتر برای بچه ها خیلی سخته. شما میتونید پکیج خیلی برق قوی هم نمیخواد چون یه موتور گردش آب خیلی کوچیک داره. سیستم الکترونیکیش هم که اصلا برقی به اون صورت مصرف نمیکنه.
یعنی یه باتری 50 آمپر شما داشته باشید، باور کن میتونید 2-3 ساعت یا 4 ساعت ازش برق بگیرید فقط واسه پکیج. اگر لوازم مهم دیگه ای هم دارید از اونها استفاده کنید. دقت کنید، گفتم مهم، وقتی برق میره شرایط ما میشه شرایط اضطراری. دیگه شرایط طبیعی نیستش که شما بگید من دوست دارم که لاینرام روشن باشه، من دوست دارم نور مخفیام روشن باشه، من همه هالوژنا رو میخوام. بابا عروسی که نیست. شرایط اضطراریه، باید یه جوری سر کنیم که اون مقطع زمانی رو بگذرونیم. این یه محاسبه‌ای داره که این محاسبه رو بهتون پیشنهاد میکنم چون بحثو خیلی طولانی میکنه و تایم ویدیو انقدر زیاد میشه و از حوصله خودتون خارج میشه. برای همین اون بحثو نمیکنم. بهتره که راجبش تحقیق کنید و از اساتید بپرسید که من برای همچین مصارفی، برای این چند قلم وسایل خونم چه باتری رو باید تهیه بکنم. به نظر من همون 50-70 آمپر تهیه کنید. برای همین مواردی که برق نیستش بتونید 2-3 تا از لوازم خونتون به غیر از کولر گازی و اینا رو باش روشن بکنید. تلویزیون‌ها خیلی کم مصرفن، یخچال‌های جدید خیلی کم مصرفن. مثلا یخچال 20 سال پیش خیلی برق بیشتری مصرف میکردن نسبت به یخچال‌های الان. علم پیشرفت کرده و تونستن با موتورهای دیسی یا بهشون میگن اینورتر یخچالا رو مصرفشون رو بیارن پایین‌تر یا عایق بندی بهتری بکنن که موتور کمتر روشن بشه. خلاصه که علم الان مثل 20 سال پیش نیستش که الان خیلی بهتر میتونن جنسایی رو تولید بکنن با مقدار مصرف برق کمتر و بازدهی بیشتر. خب دوستان، من فقط توی این ویدیو خواستم براتون تعریف کنم که برای مواقعی که برقمون میره چطور میتونیم باهاش مقابله بکنیم. یعنی وقتی برق میره ما باز برق داشته باشیم و کار و زندگیمون نخوابه. مغازه‌دارا خیلی دیگه وقتی برق میره دیگه کرکرهاشون نمیتونن کنترل کنن، بالا پایین کنن، باید منتظر بمونن تا برق بیاد. میخواستم بهشون بگم که واسه کرکرهای برقی مادربردهایی هستش که داخلشون باتری میخوره و شما میتونید با بودن اون باتری تو زمانی هم که برق نیستش کرکرتون رو بالا یا پایین ببرید. من این بحث رو گفتم به خاطر اینکه توی یکی از پروژه‌هایی که خودم توش کار میکردم مالک اون پروژه بدون مشورت رفتش و یه دونه موتور برق تهیه کرد. به زمان تقریبا فکر میکنم 3-4 سال پیش حدود 100 و خورده پول موتور برق داد و برای اینکه یه جایی براش بسازه و تابلوی براش بذاره که اتومات بیاد توی مدار تقریبا 250 تومن هزینه کرد و من خودم شاهدم چون دائم توی اون پروژه رفت آمد داشتم که حتی یک بار اون موتور برق نتونست توی رفتن برق خودش اتومات بیاد و جایگزین بشه و برق بده به ساختمونا. این واسه یه دونه محیط ویلایی بود و با هزینه 250 میلیون، برای الان خیلی بیشتر باید هزینه کنی، یک بارم نتونست استفاده بکنه. همون موقع من به این فکر افتادم که چند تا باتری با شارژر و اینورتر 12-220 خیلی بهتر میتونه باشه. نه سر صدا داره، نه سوخت میخواد، نه جای زیادی میخواد. با یه جای کوچیکی شما میتونید این کار رو انجام بدین. هزینه تعمیر نگهداریش خیلی پایینه، ولی اگر باتری گذاشته بود خیلی راحت میتونست توی یه متراژ 1 متر در 1 متر قفسه درست بکنه، چند تا باتری بذاره چون آمپر زیادی میخواست، چند تا باتری 100 آمپر بذاره کنار هم دیگه، شینه بندی بکنه اینا رو به هم دیگه. و اینورترها که توی بازار فراوون نیست، این اینورترها تقریبا میشه گفت صنعتی هستند. وقتی آمپر بالا میخواید بیشتر مواقع میان براتون میسازن یه همچین چیزی و یه شارژری هم که اون باتری رو شارژ بکنه. تمام، چیز دیگه ای نمیخواست. اون تابلویی هم اگر میخواستش که اتومات باتریا بیان جایگزین برق بشن که اون تابلو هم مشترک بود. یعنی تابلویی که برای باتریا بخوایم بذارین هزینه‌اش خیلی هم کمتر هستش از تابلویی که بخوایم برای موتور برق بذاریم. خب امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر خوشتون اومد از ویدیو حتما لایک کنید، خیلی مهمه چون لایک شما کمک میکنه که ویدیو به افراد بیشتری پیشنهاد داده بشه و انرژی زیادی هم میده به من که این راهو پرقدرت‌تر برم. حتما نظرتون رو تو کامنت ها بهم بگین که من بدونم نظر شما چیه راجع به این چیزی که من گفتم، یا شاید نظر شما چیز دیگه ای باشه و من اطلاعی نداشته باشم. خوشحال میشم نظراتتون رو بدونم. خدا نگهدار.